در حضور رسالت مآب شب 3 اپریل سنه 1936 که در دارالاقبال بهپال بودم، سید احمد خان رحمت الله علیه را در خواب دیدم. فرمودند که از علالت خیش در حضور رسالت مآب عرض کن. ای تو ما بیچارگان را ساز و برگ، وارهان این قوم را از ترس مرگ. سوختی لات و مناتی کهنه را، تازه کردی کائناتی کهنه را. در جهانی ذکر و فکر و انس و جان، تو صلاتی صبح تو بانگی اذان. لذتی سوز و سرور از لا اله، در شبی اندیشه نور از لا اله. نه خداها ساختم از گاو و خر، نه حضوری کاهنان افکنده سر. نه سجود پیش معبودان پیر، نه توافی کشکی سلطان و میر. این همه از لطفی به پایانی توست، فکری ما پرورده احسانی توست. ذکری تو سرمایه ذوق و سرور، قوم را دارد به فقر اندر غیور. ای مقام و منزلی هر راه رو، جذب تو اندر دلی هر راه رو. سازی ما به صوت گردید آنچنان، زخم بر رگهای او آید گران. سازی ما به صوت گردید آنچنان، زخم بر رگهای او آید گران. در عجم گردیدم و هم در عرب، مصطفی نایاب و ارزان بولهب. این مسلمان زاده روشن دماغ، ظلمت آبادی ضمیرش به چراغ. در جوانی نرم و نازک چون حریر، آرزو در سینه ای او زود میر. این غلام ابنی غلام ابنی غلام، حریت اندیشه ای او را حرام. مکتب از وی جذبه دین در بود، از وجودش اینقدر دانم کی بود. این زی خود بیگانه این مستی فرنگ، نانی جو می خواهد از دستی فرنگ.
جانی پاک داد ما را ناله های سوزناک. دانه چین مانندی مرغانی سراست از فضای نیلگون آشناست. آتشی افرنگیان بگداختش یعنی این دوزخ دیگرگون ساختش. شیخی مکتب کم سواد و کم نظر از مقامی او نداد او را خبر. مؤمنو از رمزی مرگ آگاه نیست در دلش لا غالب الا الله نیست. تا دلی او در میانی سینه مرد می نیندیشد مگر از خواب و خورد. بهر یک نان نشتری لا و نعم منتی صد کس برای یک شکم. از فرنگی می خرد لات و منات مؤمن و اندیشه او سومنات. قم بی اذنی گوی او را زنده کن در دلش الله او را زنده کن. ما همه افسونی تهذیب غرب کشته افرنگیان به حرب و ضرب. تو از آن قومی که جامی او شکست وانما یک بنده الله مست. تا مسلمان باز بیند خیش را از جهان برگزیند خیش را. شهسوارا یک نفس درکش اینام شهسوارا یک نفس درکش اینان. حرفی من آسان نیاید بر زبان آرزو آید که ناید تا بلب می نگردد شوق محکومی ادب. آن بگوید لب کشا ای دردمند این بگوید چشم بکشا لب ببند. گردی تو گردد حریمی کائنات از تو خواهم یک نگاهی التفات. ذکر و فکر و علم و عرفانم تویی کشتی و دریا و طوفانم تویی. آهوی زار و زبون و ناتوان کس به فطرا کم نبست اندر جهان. ای پناهی من حریمی کوی تو من به امید رمیدم سوی تو. من به امید رمیدم سوی تو. آن نوا در سینه پروردن کجا
و از دم صد غنچه وا کردن کجا؟ نغمه ای من در گلوی من شکست، شعله از سینه ام بیرون نجست. در نفس سوزی جگر باقی نماند، لطف قرآنی سحر باقی نماند. ناله کومی نگنجد در ضمیر، تا کجا در سینه ام ماند اسیر، تا کجا در سینه ام ماند اسیر. یک فضایی بکرم می بایدش، وسعتی نه آسمان می بایدش. آه زان درده کی در جان و تن است، گوشه چشمی تو داروی من است. در نسازد با دواها جانیزار، تلخ و بویش بر مشامم ناگوار. کاری این بیمار نتوان برد پیش، من چو طفلان نالم از داروی خویش. تلخی او را فریبم از شکر، خنده ها در لب بدوزد چارگر. چون بصیره از تو می خواهم کشد، تا به من باز آید آن روزه کی بود. مهری تو بر آسیان افزون تر است، مهری تو بر آسیان افزون تر است. در خطا بخشی چو مهری مادر است، با پرستارانی شب دارم ستیز. باز روغن در چراغی من بریز. با پرستارانی شب دارم ستیز، باز روغن در چراغی من بریز. ای وجودی تو جهان را نوبهار، پرتوی خود را دریغ از من مدار. خود بدانی قدری تن از جان بود، قدری جان از پرتوی جانان بود. تازی غیر الله ندارم هیچ امید، یا مرا شمشیر گردان یا کلید. فکری من در فهمیدین چالاک و چست، تخمی کردار زی خاکی من نرست. تش امرا تستر گردان کی من، مهنت دارم فزون از کوهکن. مؤمنم از خیشتن کافر نیم، بر فسانم زن کی بدگوهر نیم. بر فسانم زن کی بدگوهر نیم. گرچه کشتی عمری من به حاصل است، چیزکه دارم که نامی او دل است. دارمش پوشیده از چشمی جهان، کسومی شب دیزی تو دارد نشان.
بنده را کو نخواهد ساز و برگ، زندگانی به حضوری خواجه مرگ. ای کی دادی کرد را سازی عرب، ای کی دادی کرد را سوزی عرب، بنده خود را حضوری خود طلب. بنده چون لاله داغ در جگر، دوستانش از غمی او بخبر. بنده اندر جهان نالان چونی، تفت جان از نغمه های پی به پی. در بیابان مثل چوبی نیم سوز، کاروان بگذشت و من سوزم هنوز. اندر این دشت و در پهناوری، بو کی آید کاروان دیگری. جان زی محجوری بینالد در بدن، ناله من وای من ای وای من. جان زی محجوری بینالد در بدن، ناله من وای من ای وای من.